این همون درخت کناره است که همون دختر خانومی که قرار بوده بهش تجاوز بشه رفته تو این درخت و این درخت میگن خوردتشون دختره رو. قدیمی ها محلی ها اینجوری توصیف میکنن، میگن اینجا نکنید چقدر آدم اومده به خاطر مثلا میان اهالی به خاطر این دختره بلند میشن میان اینجا که مثلا ببینن و تجربه است دیگه. میدونید چی دارم بهتون میگم؟ نوش جان حاجی، زنده باشید. اونم که امامزاده بود بهتون گفتم، خیلی معروفه، مال حداقل مال چندین سال پیشه اینجا و گفتم اینو به شما به اشتراک بذارم، فردا نگید ندا نمیره اینجور جاها. اینجور جاها رو به ما نشون میده. مردم میان میرن خوش میگذرونن، جای خیلی باصفاییه. نگاه کنید برای اون دختره مثلا چون اینجا مثلا درخت قورتش شده براش امامزاده درست کرده. این امامزاده است و اینجا بهش میگن کنار زیارت. خیلی جای باحالیه، خیلی جای باصفاییه. من خیلی دوست دارم اینجا رو. یه جای دیگه هم هستش خیلی دورتر از اینجا هست، اونجا هم میگن جن زیاد داره. حالا باید اونجا هم برم. مثلا بچه ها میخوام برم اونجور جاها رو بهتون نشون بدم. من تمام این جاها رو رفتم. نگاه کنید، ببینید چقدر بزرگه. قدیم اینجا زندگی میکردن، خیلی قدیم اینجا بودن. ها نگاه کنید بچه ها، ببینید چقدر قدیمیه اینجا. خیلی سال تخریب شده، نزدیک 2000 سال پیش اینجا زندگی میکردن. 2000 3000 سال پیش مردم اینجوری اینجور جاها زندگی میکردن. اون برم یه جاییه برای میگن مثلا چند ساله میخوان تخریبش بکنن نمیذارن به خاطر اینکه سکونت جناست. میگن از ما بهترون اونجا سکونت دارن و تا چند سال نزدیک 40 ساله میخوان خراب بکنن نمیشه. اینجوریه. نگاه چقدر قدیمیه اینجا. ببینید مثلا اینجا یه آب انباری هست. من بهتون نشون میدم آب انبار رو. این آب انبارش هم اینجا باز قدیمیه. من اومدم اینجا اصلا به شما نشون بدم. نگاه کنید این چقدر توش آب داره. تو این آب انباره پر شده دیگه. میبینید این مردم چقدر اومدن. الان میگید نداه علکی بیابون. نه میخوام نشون بدم مردم تفریح هاشون اینجور جاهاست. مال سمت جنوب استان مردم اینجور جاها زیاد میرن. خواستم بهتون نشون بدم، فردا نگید ندا کمو کس گذاشته برامون. عزیزای منی دوستتون دارم. عباس بریم. خیلی دوست دارم.
درخت ها نگاه کنید تو رو خدا، خوشگله. این مردم چجوری زندگی میکنن. مردم زندگی هاشون میدونی خیلی ساده زندگی میکنن، بیریا، بدون آرایش. نگاه کنید. انشالله بچه ها میرم جای دیگه، حتما دوباره فیلم بعدیمو ببینید. انشالله با امید خدا براتون میذارم که لذت ببرید. اونم همسر من که داره میاد، اینم ماهان. فعلا با اجازه، بوس به کله های خوشگلتون. باشه، خداحافظ شما.